به نام خدای مهربان. سلام. تو قسمت سوم ویدیوهای مربوط به آموزش ذکر گفتن میخوام در مورد انواع ذکر و ویژگی ها و دستبندی هایی که داره خدمتتون بگم، چون خیلی ها یه ذهنیت اشتباهی تو این زمینه دارن و با انواع ذکر آشنا بشید و بعدم میخوام بهتون بگم که چه ذکرهایی حتما به وضوح احتیاج دارن، چه ذکرهایی رو بدون وضوح هم میتونید تعداد بالا بگید و مشکلی نیست و ویدیو مهمیه برای کسایی که در واقع اهل ذکر هستن. دسته اول ذکرهای جمله‌ای هستش، مثلا لا اله الا الله، نیست خدای جز الله، یا لا حول ولا قوة الا بالله. خب دسته دوم اسماء هستن، یعنی اسماء الهی یا اسماء الحسنا. اینا تک کلمه‌ای هن و در واقع فرکانسشون مربوط میشه به یکی از صفات خداوند، مثل یا رحمان، یا رحیم، یا عزیز، مثلا یا الله. اینا تک کلمه‌ای هن و بهشون میگن ذکرهای تک کلمه‌ای یا ذکرهای اسماء الحسنا. یه سری ذکرهای قرآنی هستن، مثل آیت الکرسی، مثل آیات استغفار. اینا یه سری اذکار در واقع قرآنی بهشون میگن. خب علاوه بر این که آیات قرآن هستن یه سری ذکرها داریم، ذکرهای دفعی هن، ذکرهای حفاظتی هن، مثل همین لا حول ولا قوة الا بالله، یا مثل اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، یا قهار، یا جبار. اینا یه خاصیتی دارن، حالا بعدا بهتون میگم. حاله رو محکم و صفر میکنن، موجودات مزاحم رو دور میکنن و انرژی های تاریک رو دور میکنن از اون فرد، یعنی خاصیتشون اینه. بهشون میگن ذکرهای دفعی و محافظتی. یه سری ذکرها داریم که به اینا میگن ذکرهای جذبی، که حالا برای مثلا جذب رزق، برای جذب محبت و حالا مسائلی که طرف توی زندگی بهش احتیاج داره، مثلا یا رزاق برای جذب در واقع نعمت، نمیدونم پول یا رزق، درآمد، هم چیزایی رو. یا رزاق خوبه، یا وهاب خوبه، یا ودود برای جلب محبت و در واقع عشق. اینا بس چی شد؟ اینا بهش میگن ذکرهای جذبی. این اذکار خاصیتی که دارن حاله رو نرم میکنن. یه سری اذکار دیگه داریم که اذکار سلوکی و باطنی هست، مثلا برای فعالسازی چشم سوم، برای برون فکنی و اتصال بیشتر با خدا، مثل ذکر یا بصیر. حالا یه نمونه عمومیشو بخوام بهتون میگم که ممکنه شنیده باشید، ذکر یا بصیر. یا فتاح هم البته این زمینه‌ها هست، ولی حالا تو لول بالاتر استفاده میشه و معمولا این مدل ذکرها توسط اساتید گفته میشه. یه مدل ذکر دیگه هم داریم که ترکیبیه، با ترکیب چند اسم، در واقع چند تا از اسماء الحسنا، مثلا یا عزیز و یا رحیم، یا کریم و یا جبار، مثلا یا مدل‌های مختلف، یا فتاح و یا علیم. یعنی در واقع ارتعاشش با هم هماهنگ میشه و اصطلاحاً میگن چند برابر میشه. حالا در بین ذکرهایی که بهتون معرفی کردم و ذکرهایی که کلا شما در طول زندگیتون ممکنه بهش برخورد بکنید، یه سری ذکرها لازمه که با وضو گفته بشه و یک سری ذکرها در واقع الزام وضو ندارن، ولی اگر با وضو انجام بشه باز هم انرژیش رو چند برابر میکنه و حاله شما آماده دریافت انرژی های اون ذکر هستش. حالا ذکرها همونطور که بهتون گفتم دسته‌بندی خاصی داشتن و توی دسته‌بندی ذکرها اسماء الحسنا یکی از دسته‌بندی‌ها بود دیگه. فکر می‌کنم شماره 2 بهش اشاره کردم، گفتم ذکرهای تک کلمه‌ای هستن و اسماء الحسنا هستن، یعنی اسماء الهی هستن، مربوط به فرکانس یکی از صفات خداونده و یه همچین انرژی‌هایی رو فراخوان می‌کنه. این مجموعه اسما دو دسته میشه خودش. یک دسته میشه اسماء جمالی، یک دسته میشه اسماء جلالی. اسماء جمالی مربوط میشه به مهربانی، رحمت خداوند. ارتعاششون سبک، نرم، لطیف، آرامش بخش، بیشتر برای مثلا جذب رحمت، چجوری بگم، گشایش، جذب نور، برکت توی زندگی، افزایش انرژی. برای اینجور مسائل بیشتر از اسماء جمالی استفاده میشه. متوجه شدید؟ ارتعاششون پس نرم و سبک، اسماء جمالی. در مقابل اینا یه دسته داریم اسماء جلالی بهش میگن. اسماء جلالی ارتعاششون قوی و کوبنده است و بیشتر برای دفع، حفاظت، کسب قدرت، اینجور مسائل به کار میره. متوجه شدین؟ اسماء جلالی پس یه ارتعاش قوی و سنگینی دارن و کاربردهای مخصوص خودشونو دارن. اذکار جمالی مثل یا رحمان، یا رحیم، یا لطیف،
و از کار جلالی مثل یا قهار یا جبار یا منتقم یا عزیز و خیلی موردهای دیگه هم هست دوستان که من لیست کاملش حالا سعی میکنم توی یوتیوب قرار بدم، توی قسمت حالا یا کامنت یا قسمت توضیحات که در جریانش باشید. و چون نگاه کردم تو اینترنت هم میتونید بزنید مثلا اسماء جمالی یا اسماء جلالی، ولی نگاه کردم بعضی جا اینا رو در واقع قاطی پاتی گذاشتم، یه سری جمالی ها رو تو قسمت جلالی نوشتم. من حالا سعی میکنم یه لیست درست رو براتون توی توضیحات یا توی کامنت های زیر همین ویدیو قرار بدم که ملاحظه بفرمایید. خب ببینید دوستان، همه مسائل گفتیم که به اینجا برسیم. اسماء جمالی رو شما میتونید بدون وضو هم بگید، ولی اسماء جلالی رو بایستی با وضو بگید، چون ارتباطش خیلی قوی دارن. متوجه؟ و داستان اصلی کار همینجاست که یه سری میگن که یک سری اذکار رو در واقع بایستی آمادگیشو داشته باشی. یکی از اون آمادگی ها وضو هستش. حالا فرقی نمیکنه تو راه سیر و سلوک هستی یا تو هر وضعیتی هستی، یک سری اسما احتیاج دارن که با وضو گفته بشه، به خاطر اون ارتعاش قوی و کوبندشون، خصوصا برای افراد مبتدی یا افرادی که هنوز به لولای بالا نرسیدن. پس این افراد باید این مسئله رو خیلی رعایت بکنن. حتی ذکرهای دفعی خب که جمله‌ای بودن مثل لا حول ولا قوة الا بالله، ذکرهای دفعی رو برای تعداد بالا هم میخواید بگید باید وضو داشته باشید. الان دیگه علتش رو میدونید چیه؟ علتش اینه که قراره یه دفع بکنن، قراره یه انرژی قدرتمند و سنگینی ساطع بشه که یا انرژی خارا ازتون کنده بشه، یا اینکه موجودات مزاحم ازتون دور بشن، از خونه‌تون دور بشن، از اطراف شما دور بشن، اتصالشون به حاله شما قطع بشه و به طور کلی میگن پاکسازی بشید. و اینا رو هم اگر میخواید با استفاده از اذکار پاکسازی بشید، باید این اذکار دفعی و محافظتی رو با وضو بگید که من حالا لیست اذکار دفعی رو حالا چند تا مهم و پرکاربردش رو براتون میذارم برای کسایی که درگیری های ماورایی دارن از این اذکار استفاده بکنن. پس به صورت کلی دوستان بهتره که ما اذکار رو با وضو بگیم تا انرژیش رو چند برابر دریافت کنیم. یک سری ذکرها رو لازمه با وضو بگیم و یک سری ذکرها رو بدون وضو هم میتونیم بگیم، مثل ذکر استغفار یا مثل ذکر الحمدلله. و حالا لیستاشو براتون می‌نویسم و اگر موردی هم فراموش کردم میتونید بگید که تو کامنت ها بفرمایید که براتون کاملش رو بنویسم. انشالله که در پناه خداوند باشید و انشالله سعی میکنم به مرور در مورد انرژی ها و اثرات ذکرهای مختلف، خصوصا ذکرهای معروف، انرژیشون روی چاکراها، انرژیشون روی پاکسازی و مسائل مختلفشون، اثرشون روی حاله بدن یه توضیحاتی بدم که انشالله ذکرها رو واقعا خوب بشناسید و بتونید تصمیم بگیرید که چه ذکری بگید، چه ذکری نگید و به چه ذکری احتیاج دارید و انشالله که براتون مفید واقع بشه. فعلا در پناه خداوند باشید دوستان. قسمت‌های قبلی و قسمت‌های بعدی که میاد رو فراموش نکنید تا با یک دید کامل و جامع یه دید کامل و جامع نسبت به ذکر پیدا بکنید انشالله. در پناه خداوند باشید. فعلا خدا نگهدار.